سینمای افغانستان در سالهای 80 تا اولای سالهای 90 یک دوره خیلی خوب و با رونق داشت. در این سالها فیلم‌های زیاده که هر کدامش سبک خود را داشتند. با وجودی که فیلم‌ها از هم دیگر بسیار فرق داشتند، اما یک چیز مشترک بود: فرهنگ و زندگی افغانی. و در این زمان هم یگان تا فیلم‌های خوب به تماشاگران نرسیدند. بعضی به دلیل جنگ و بعضی به دلیل دیگر ناتمام ماندند. امروز میخوام درباره 5 تا از این فیلم‌ها گپ بزنم. بریم سراغ فیلم اول. ناگفته نمانه که اکثریت از این صحنه‌ها که هستند از فیلم مستند What We Left Unfinished از مریم غنی است. حتما سل کنین. انقلاب ثور از 1978. بعد از انقلاب ثور و کشته شدن رئیس جمهور محمد داود خان، این فیلم در زمان حکومت حفیظ الله امین به کار انداخته شد. مقصد این بود که واقعی انقلاب ثور در فیلم نشان داده شود و خصوصا نقش حفیظ الله امین در این انقلاب ثبت شود. اما حکومت حفیظ الله امین خیلی زیاد دوام نکرد. در آخر سال 1979 حکومتش سرنگون شد، خودش کشته شد و قوت‌های شوروی داخل افغانستان شدند. بعد از این تغییرات کار فیلم هم ادامه پیدا نکرد. فیلم انقلاب ثور هیچ وقت کامل نشد. یعنی فیلم که قرار بود انقلاب را ثبت کنه، خودش قربانی تغییر سیاسی بعدی شد. سقوط از سال 1987. این فیلم از اول از طرف انجینر لطیف کارگردانی میشد. یک چیز خیلی جالب درباره سقوط این بود که انجینر لطیف فیلم تصمیم گرفته بود سیاه‌سفید شوت کنه، مثل که اینجا میبینید. بازیگرای مرکزی ناصر عزیز و نعمت آرش بودند. تقریباً 40% فیلم فیلمبرداری شده بود که یکی از هنرپیشه‌های مرکزی فیلم افغانستان را ترک کرد. بعد از رفتن او ادامه فیلمبرداری ممکن نبود و این پروژه متوقف شد. انجینر لطیف بعد از این رفت به مشهورترین پروژه خود، حماسه عشق، و فیلمنامه سقوط را برای همکار خود فقیر نبید داد. اما قصه سقوط اینجا تمام نمیشه. فقیر نبید تصمیم گرفت که فیلم را به بازیگرای جدید اثر بسازه. آخر نعمت آرش هم در فیلم حماسه عشق مصروف شد. این بار هم 30% فیلم فیلمبرداری شده بود. اما این پروژه بار دوم هم متوقف شد. این بار دلیلش بود که حکومت او وقت فیلمنامه را باز برانگیز میدانست. در این پروژه بازیگران مثل فرید فیض، عادل عدیم، قادر فروخ، معرفت چای معرفت و اسدالله آرام نقش داشتند. سقوط یک بار نه بلکه 2 بار شروع شد و ناتمام ماند. الماس شرق از سال 1989. فیلم سوم الماس شرق از کارگردان عبدالخالق خلیل است. درباره داستان فیلم معلومات زیاد در دست نیست. یگان تا صحنه‌های فیلم من دیدم، اما متاسفانه داستانش از این طریق فهمیده نمیشه. یک صحنه جالب و عجیبش این است که چند نفر دور یک میز نان نشسته هستند و میمیرند. کجرا از سال 1990. این فیلم را جوانشیر حیدری کارگردانی کرده بود. در این فیلم بازیگران مثل فرید فیض، عادل عدیم و حبیب زلگی نقش داشتند. قصه درباره 2 جوان است که عاشق یکدیگر هستند، اما مشکل این است که خانوادهشان یکدیگر را قبول ندارند و نمیخواهند که این 2 نفر با هم ازدواج کنند. در ادامه جوان مرد با مجاهدین ملحق میشه و کم کم از زندگی و خانواده خود دور میشه. در یک صحنه که مثل یک صحنه آخر فیلم معلوم میشه، ما میبینیم که همه چیز ترک میکنه و به خانواده خود برمیگرده. در اینجا نام فیلم کجرا یعنی راه غلط معنای بیشتر پیدا میکنه. گماشته از سال 1991. این فیلم که باید به بسیاری از شما آشنا باشه، با کارگردانی انجینر لطیف ساخته شد. اما تغییرات سیاسی و جنگ داخلی سبب شد که این فیلم در اون زمان به شکل درست نشر نشد. خوشبختانه مواد فیلم از بین نرفت. و سالهای بعد چند بار تلاش شد که فیلم نشر شود. بعض صحنه‌ها کم بود و بر این دلیل بعض قسمت‌های داستان درست کار نمی‌کرد. فرق فیلم گماشته با فیلم‌های دیگه ای است که این فیلم به ناتمام ماندنش تمام شد. این بود 5 فیلم افغانی که سرنوشتشان به تغییرات افغانستان گره خورده. از کدام از این فیلم‌ها شما قبل از این ویدیو شنیده بودین؟ کامنت کنین و تا ویدیوی بعدی.